و اینم گذر برجه. آره اینم گذر برجه. مردم هنوز اینجا زندگی میکنن، هنوز مردم اصیل اینجا زندگی میکنن. بله تو همین خونه مریم خانم هستن. آفرین چقدر خوب میخندی شما. موش بخوره دندوناتو. این یکی هم سفال 10,000 ساله است، مربوط به 360 میلیون سال پیش هست. یه سری این چیه؟ یه حلزونه در واقع که جزء نرم تنانه. بزرگترین خندق دستکند جهانه. ولی قبله شلغم بیا. قابلمه شلغم. به به به. مریم خانم کدبانو ها. بله. دست شما درد نکنه. حالا پیش دستی هم بیار. به آقایون فقط دستور میدن دیگه، نه کاری نمیکنن. سلام، ما الان در نزدیکی بهاباد هستیم. یه 7-8 کیلومتر تا بهاباد فاصله داریم. اومدیم سنگ نگارهایی که روش کار کردن باستان شناسای ما بهتون نشون بدیم. بزرگترینش اینه که داریم میبینین. فکر میکنم حالا این خورشید باشه، بعد اون یکی تصاویر تو ذهنشون اینجوری روی سنگ ظاهر میکردن. اینجور چیزی بوده. 40 تا دیگه سنگ نگاره پیدا کردن که کوچیک‌تر از اینه. بزرگترش برای تو انتخاب کردیم و تصویرش گرفتیم. سلام علیکم. خوب هستین؟ حال شما خوبه؟ سلام علیکم. خوبی؟ حال شما خوبه؟ غیبت میکنیم یا نه؟ همش غیبت ها. شما خوبی؟ شما خوب هستید؟ سلامت انشالله. زنده باشید. آقای جعفر اینجا کجاست سلام؟ کویجان. کویجان؟ بله کویجان. چه اسم قشنگی. کویجان اسمش کجاییه؟ نه میدونم ولی موقتی میگن کویجان. میدونید معنیش چی میشه؟ نه خیر. شما به چه کاری مشغولی؟ الان بازش هستی اینا کنار کوچه بشینی غیبت کنیم اینا. همین کارتونه که کنار کوچه بشین. آره دیگه حالا با کشاورزی کمی داریم ولی الان شما 1 به 2 3 4 5 نفرین. بله. خانم‌ها 5 نفر، شما 1 نفر. بله. بعد با هم دیگه بحث هم می‌کنین؟ صحبت هم بله می‌کنین؟ مرتب. در مورد چی صحبت می‌کنین؟ ما اینا همه بچه خودمونن. آفرین. نه مادر میدونم بچه‌های بله. خودتونن. بعد کشاورزی چی؟ کشاورزی دارین؟ کم داریم بله. چی دارید اینجا کشاورزی؟ اینجا جو کمی می‌کنیم. ذرت می‌کنیم، شلغم می‌کنیم. بله. یونجه کمی می‌کنیم، آب نیست. آب نیست. آب کمه. اینور بارون هم نزد. امسال بارون اصلا نیومده. اصلا. بله. بازم سلام. اینجا روستای حسین آباد سرکازه است. بازم در نزدیکی بهاباد هستیم. این بافت قدیم روستاست. یه ماه پیش هم ما اینجا کار داوطلبانه انجام دادیم. یه برج سنگی داشت که کامل درستش کردیم. حالا اگه دنبال من بیاین بهتون نشون میدم. اینا بافت قدیم روستاست. یعنی مردم اینو بگیریم چرا زیباست. آره مردم هنوز اینجا زندگی میکنن. هنوز زندگی میکنن. آره من الان برم از نزدیک بهتون نشون میدم. بعد بیاین این برج روستاست. این از روزی که من وارد داری میراث شدم تا الان تو نوبت بود، یعنی 20 سال. بعد دیگه بله این طرفش کامل نبود. حالا من عکسش بهتون میدم. قبل از مرمت ما اومدیم و 3 روزه جمعش کردیم، ولی نیرو زیاد داشتن. از شهردار بهابادم تشکر میکنم که اومد آقای کاظمی، آقای رحمتی، بچهای دیگه از همه دست هم دادیم و برج رو دوباره زندهش کردیم. بعد این برج قدمتش چقدر بوده؟ فکر میکنم به 150 سال پیش برسه. 150 سال پیش. آره 150 سال مطمئنم، ولی حالا کار بازنشین زیاد روش انجام نشده. از نوع معماریش مشخص میشه که مربوط به 150 سال پیش. بعد مسالش خودش هم همین بوده. گل. سنگ و گل. و اینم گذر برجه. آره اینم گذر برجه. مردم
هنوز اینجا زندگی میکنن، هنوز مردم اصیل اینجا زندگی میکنن. بله تو همین خونه مریم خانم هستن. ببینی هنوز این کاهگل. آره این کاهگلی که ما اخیراً گذاشتیم اینجا تموندش هم نگرشیم به پشت بونای خونه‌های روستا. آره سرکازه. اینا نگاه اینا خونه‌های قدیمی سرکازه هنوز زندگی توش جریان داره. این طرف هم اگه ببینی اینا بوکنه، جایی که داماشون نگرم دارن، مرغ، گوسفند، بعضن کبوتر. یعنی داخل زمین کندن. بله یه دیگه ببینیم اینها. بسیار. بریم خونه مریم خانم. بله دنبال من بیاین لطفا. آره بریم. خب میریم خونه مریم خانم. سلام. سلام. سلام علیکم. احوال شما؟ سلام علیکم. خسته نباشی. خواهش میکنم. خوبی؟ مریم خانم شما این؟ آره. سلام شما خوبی قربان؟ الحمدلله. حال شما خوب؟ شما آقای؟ قاجپور، حسین قاجپور. آها حسین آقا. خواهر برادرم. مریم خانم کسی بود که توی مرمت برج خیلی به ما کمک کرد. خدا قوت. چای و غذا و به شدت. به. آره. چه جای قشنگی هم دارن. بسیار. پسر من رقم میگه بابا بریم اولی اینجا. الان این یکی از همون خونه قدیمیاست که دارن زندگی میکنن. میتونید بیاین تو. بله. خونه قدیمیا شامل یه اتاق این طرف، یکی هم اینجا، اینم صفه. آره به ایوان کوچیک میگیم صفه. حتی پخت پزشون اینجا انجام میدادن. اونجا هم برین از مامانشون. به سلام علیکم. ربابه خانم. چه خبر؟ خوبی ربابه خانم؟ حالت خوبه؟ قربونی شما برم من الهی. به. ما اول تا آخر زندگی مو همینجا بوده. آبادی دیگه جای دیگه نرفتیم، همینجا بوده. بعد خب میگم از قدیمایی کم صحبت کن. چیکار میکردین؟ کجا میرفتین؟ اول همه کار از اون بگم که نونبایی گرفته، علفچینی گرفته، کار کشاورزی گرفته، دیگه همین کاری که بلد بودی. آفرین. مثلا همین کار کشاورزی بلد بودی، کشاورزی وقت داشتی، آب داشتی کشاورزی میکردی. حالا که آب نداری الان خوش سالیه. خشکه. آب قنات داشتین؟ بله. آب قنات بود یا آب چشمه؟ بله آب قنات شبانه روز میرم. ربابه خانم شما قدیم این برجه یادتونه؟ نه من به یاد من نی. آها. بله. میگم اون قدیما وجود داشت داره بود. قدیمی بوده ولی به یاد من نبوده. همسرتون فوت کردن؟ بله. چند سال پیش؟ الان 10-15 ساله. 15 ساله. 10-15 سال نی. آره. دوستش داشتی؟ 12 ساله. دوستش داشتی؟ میگم شوهرتون رو دوستش داشتی؟ خاطرش می‌خواستی؟ بله البته کی که نخواد هر کس می‌بینی میخواد. رفت تنهاتون گذاشت. بله. اذیت نشدی تنها شدی؟ ابدا. چرا اذیت نشدی؟ میگن که وقتی قولون از فوت کردن ناراحت نشدید، اذیت نشدید. خود دیگه چرا نشدی؟ همه حالا ناراحتی هنو حالا ناراحتی. خونه که آقاشم توش نباشه، 2 تا بچه توش باشه، یه تا زنی که نتونه راه بره توش باشه، ناراحت نی؟ همه ناراحت. حالا ناراحتی. خدا خیرت بده انشالله که خودتون سلامت باشین. اسم چیه؟ فاطمه خواجه بود.
فاطمه حاجی پور. فاطمه خانم همینجا زندگی میکنی؟ بله. شما هم توی خونه زندگی؟ بالاتر. آها همسایه‌شون هستی. آره حالت خوبه؟ معلومات مدرسه و نیست. سلامتی انشالله؟ سلامتی. قربون شما انشالله که زنده باشی. یه دست برای ما تکون بده. بخند. آفرین چقدر خوب میخندی شما. موش بخوره دندوناتو. من دندون ندارم. الهی اشکال نداره. دندونم خودم کشیدم. اشکال نداره همین که خوب میخندی، همین که عالی هستی، خوش برخورد هستی خیلی خوبه. دندون میخوای چیکار؟ دندونا رو بده میشه. مریم خانم من دیدم پشت صحنه یه چیزایی داشتی میگفتی. مادرتون هستن درسته؟ بله. بعد گفتین چیکار میکنین؟ 18 سال پرستاری میکنین؟ آره من 17 ساله که بابام مردن پرستار مامان هستم. پرستار مامانت خودت آره. هستی. درود بر تو، آفرین بر تو. خب چیکارا میکنین؟ به چه کاری مشغولید خودتون؟ من کاری که راضی باشه، هر کاری باشه، کار مثلا اینجا مردم کاری داشته باشن که شما از طریق بریم مسجد باشه کمک میکنم. این چند روزی که بچهای میراث فرهنگی اومده بودن خداییش کمک این بچه‌ها بودم. به شما از کنم که الان بنایی که شهیده گنام بیارن کمک کار این شهیده بودم مثلا انجام میدادم. هر کاری که بگم. الان توی چند سال توی خونه زندگی میکنی؟ خودم آره بودم مدت 56 هم. نه چند ساله مادرینا همش توی خونه زندگی میکردن؟ آره مامانم موقع. چجوری خونه؟ خوبه راحته یا نه؟ خوبه. افتخار میکنم. خنکه درسته؟ تابستونا مثلا اینجا تابستون خیلی خنکه، زمستون زودی گرم میشه. زمستون هم گرمه. بله. اون تاقچه ها و اونا همه ماشاءالله آره قدیمی هست. بالای 100 سال باید داشته باشه درسته؟ اینا قدیمیه. آره. دست در نکن مریم خانم، این که از مادر پرستاری میکنی آفرین بر تو. پیشش هستی که تنها نباشه، مراقبش هستی. انشالله که خودت هم سلامت باشی. ولی قولان شلغم بیا. قابلمه شلغم. به به به. مریم خانم کدبانو ها. بله. دست شما درد نکنه. حالا پیش دستی هم بیار. به آقایون فقط دستور میدن دیگه، نه کاری نمیکنن. اینم شلغمه دستپخت مریم خانم. شلغم همین آبادیه با همین آب کم. همین آب کم. همین آب کم. شلغم میکاریم بس خودتون آره؟ ما میکنیم بله کم بیشی. بیشتر هم گرفتارش میشه نباید بیشتر هم میشه. به تاریخ شناساییشون 1000 حالا اون زمان اگر دیگه همون لحظه که به دنیا میمدن شناسامون نگرفتن بعدا میگرفتن 2 سال 3 سال 5 سال 10 سال. بله آره من دیدم. الان من یه بابجونی داشتم این پدر خودشون تاریخ شناسنامه 95 سال. تصویر آقا کیانی یکم تون تر بریم. خب آقای هاشمی کجاییم الان؟ سلام. بازم بهابادیم. اینجا هم که شما میبینید بزرگترین خندق دستکند جهانه. خندق قلعه بهاباد. این خندق دور تا دور قلعه بوده. و الان هم هنوز داخل این قلعه مردم. بله این قلعه است. بله این قلعه بهاباد. کلا این فضا همه خندق بوده. بله احتمال زیاد چون احجام بالا رو که به متر مکعب حساب میکنیم اینجا را کندن و خاکش رو تو این قلعه مصرف کردن. و خونه ها اینجا به علت آب و هوای خوبی که داشته خیلی کم زیر زمین داره، مثل یزد نیست. و دور تا دور بهاباد بوده. این خندق حمام، آب انبار، حسینیه، مدرسه و اون خونه های قدیمی خودشا
هنوز حفظ کرده و یعنی داره. ما الان داخل خندقیم. الان داخل خندق. بعد قلعه چی؟ قلعه بازسازی نمیشه؟ قلعه هم به اصطلاح کار طراحیش انجام دادیم. بعد داریم که میخوایم روی اجراش هم کار کنیم. بسیار عالی. یعنی ما الان تو کف خندقیم. یعنی این دیوارا مزوم کنم، این دیوارهای خندق بوده، درسته؟ بله بله. این یعنی سطح زمین اون بالا بوده. بله بله بله. سطح زمین بالا بوده. اینا کاملا از بالا هم که نگاه کنیم، یعنی تو گوگل ارت هم که نگاه کنیم معلوم میشه که اینجا اینطوری نبوده و اینطوری شده. خیلی بزرگه. بله خیلی. او قلعه هم خودش بزرگ بوده دیگه، این دیوارهای بلند. ببینید مثلا اون دیوار 10 تا چینه داره. اگه چینه ها رو بشماریم 10 تا چینه داره تا بالا. هر ردیفی رو که میچیدن یه چینه میگن. آره یه چینه. اصلا دیوارم چینه ایه. بله دیگه تو منطقه کویری معماری چینه‌ای بیشتر مرسوم. بسیار عالی. خب ما کجا میریم الان؟ الان میریم هدیله یا همون حظیره کلانتر بهاباد. خب اونجا رو ما اومدیم تبدیل بازارچه گلیم کردیم و سرامیک و چرم. بسیار عالی. کار صنایع دستی. بله بفرمایید بریم. سلام. باز هم اینجا بهاباده. اون ساز شیخ ضیاءالدین، بقعه شیخ ضیاءالدین بهاباده و این یکی هم حظیره و به زبان عامیانه هدیله بهاباده. هدیله چی میشه یعنی؟ هدیله یعنی آرامگاه. حالا یا دخمه مثلا اینجوری. ما چون اینجا افتاده بود، ساز رها شده بود، اومدیم تبدیلش کردیم به کارگاه صنایع دستی که میریم تو ببینید اونجا رو. بله ما الان توی هدیله بهاباد هستیم. اینجا تبدیل شده بود به زباله‌دونی، از بین رفته بود و ما اومدیم اینجا رو مرمت کردیم و تبدیل کردیم به کارگاه صنایع دستی که این گلیمه و قبل از به اصطلاح قبل از فرش ماشینی اینا همه از گلیم استفاده میکردن. حالا نمونه بافته شدهش هم دارم که بهتون نشون میدم. هنوز هم استفاده میکنه. و چون مردم الان اومدن سمت صنایع دستی، من اینجا رو از طرف میراث درست کردم که بیشتر دیده بشه. کارگاه سرامیک، کارگاه چرم. ولی حالا چون که گلیم واجب تر بود، بافتش هم آرامش بخشه، گفتم که بیان اینجا. خسته نباشی خانم. خدا قوت. بسیار هنرمندانه. و این هم فضای گفتید اینجا یه آرامگاه شخصی بوده. بله بله آرامگاه چند نفر بوده و تبدیل شده به بازارچه صنایع دستی. بازارچه صنایع دستی. این گلیم همینجا بافته شده. الان فرقش هم با گلیمایی که با دستگاه بافته میشه اینه. گلیمایی که با دستگاه بافته میشه خیلی شل و شله. این گلیم سفته. ببینید. آره یه چیز رنگام قشنگه. آره رنگش هم قشنگه. آیا اون سفال میبوده یا نه؟ نه جدیده. بله. این سرامیک بهاباده و طرحهایی که روی سنگ نگارا بوده ما اینجا آوردیم پیاده کردیم روی اینا. اینجا یکی از برج‌های ششگانه قلعه که ساله مونده بود، ما اومدیم یه 2-3 سال پیش مرمتش کردیم و به این شکل در آوردیم. از شکل اولش هم همین بوده. بله. ما فقط مرمت اصولیش کردیم، شکستگیاشو گرفتیم، اندود روشو درست کردیم و یکی از طبقات که تخریب شده بود درست کردیم. حالا تو بخشش تو محیط یه خونه شخصیه. بله. آیا اینا مثلا شخصی بوده یا نه شخصی نبوده. یه لایه از قلعه تو خونه ها بوده. و لایه بعدی خود قلعه اصل شروع می شده. اینجا اصلا دیوار بوده. بله دقیقاً. این قسمت مال کسی بوده الان خونه ساخته. دقیقاً آفرین. اینطوری بوده. چون در ورودیاش هم فکر کنم داخل باشه. بله. قشنگه. این تاریخش
اینم مثل همون قلعه که براتون گفتم، این برج مال بیش از 1100 سال پیشه. این برج و قلعه ما مال بیش از 1100 سال پیشه. ساختارش فرق میکنه با برجای مثلا دوره قاجار و صفویه، خیلی باید قدیمی‌تر باشه. خب ببینید تو این کتب تاریخی که اینا نوشته و ما در آوردیم، این به اصطلاح برمیگرده به قبل از 1100 سال پیش. مثلا کتاب مقدسی، اون تاریخ‌ها اینا رو خوندیم. بله بله. قلعه بهاباد و این برج‌ها بیش از 1000 سال قدمت داره. بسیار عالی. بریم. سلام. سلام، خیلی خوش باز اومدید. ما اومدیم. به به. چقدر این خونه اون چیز بهاباد، خانه صالحی بهاباد. صالحی بهاباد. آقای صالحی کت خدا بود. خب همون حدیله که رفتیم آقای کلانتر و پدرش اونجا دفن بودن. بله. و این خونه رو دادم برای نه، این خونه رو ما خریدیم میراث ولی خریدیم. که برای اینکه خانه صالحی بمونه و ایشون تخفیفم دادن به میراث. ما این خونه رو خریدیم. اینجا اداره میراث فرهنگی شهرستان بهاباده. ما اینجا رو اومدیم چون الان در حال مرمته، این طرف داربست و ایناست. بعد 4 فصل هم هست. بله. تابستان و بهار و پاییز زمستان داره که همونطور که می‌بینی الان این زمستونشه. آره آفتاب تابید از طرف زمستونه و مرمتش کردیم و الانم باز در حال مرمت هستیم. آقای دکتر خادمی اینجا چون که هم مجموعه دار بودن هم موزه دار، اومدن وسایلشون رو آوردن و ما اتاقمون اختصاص دادیم برای موزه تاریخ تمدن بهاباد. به به. همینجا؟ بله. بیاین توی داخل اتاق. به به. یه موزه‌ایه برای خودش دیگه. خب اینا چی هستن؟ ببینید این پرنده ها اود سوزه، هر دو تاشون اود سوزن. این بالش باز میشه و اودو میریختن توی به اصطلاح حفره داخل بدن بوده، داخل بدن پرنده بوده. بله. و دود اود میرسیده به اصطلاح مشامه اون کسایی که استفاده میکردن. یکیش طلاکوب، احتمالا این یکی هم طلاکوب بوده. تاریخش رو والا زیاد روش کار نکردیم ولی زندی است. زندی. بله. این دو تا هم که میبینی اینا آفتابه نیست، قهوه جوش عربه و این باز اود سوزه و اینکه اینم با خط کوفی، حتی خط از ایران صادر شد به سرزمین عراق و روش نوشتن. این هم که میبینی این شبات بیشتر به زیر سیگاری میده. این خیلی قدمت بالایی داره. پیسوزی 7 قسمت داره. پی رو میریختن وسط و فتیله میگذاشتن داخلش و میومده بالا و ازش استفاده میکنه از نورش. این یکی هم سفال 10,000 ساله است که خیلی به ما ارزشمنده. یعنی 10,000 سال قدمت داره. بله. اینم از یه جای حفاری کرده بودن، حالا که دیگه آقا اینو دیگه اصلا دورش باید محافظ بذارید. خب اینا چیه؟ این مجموعه سفالم که میبینی خیلی قدیمیه. بعضا از گوره همون کافرک بهتون نشون دادم دست ما رسیده، برمیگرده به زمان میترائیسم، یعنی از 4000 تا 6500 سال پیش.
بعد این پایین هم اگه شما بگیرین اینا بهش میگن تنبوشه. این تنبوشه برای مثل لوله عمل میکرده، لوله کشی میکردن یه جایی رو از تنبوشه استفاده میکردن. اون جام 7 خط معروفه که مثلا هر خطی یه اسمی داره. مثلا اون اولیه که از همه کوچولوتره اسمش جوره. این که میگن جور منو تو بکش، یعنی مثلا اینجوری نیست که آقا بقیه این اتاق مونده تو جارو کن، نه اینجوری نیست. اینا تعارف ساقی میکردن. ساقی میکردن بله. بعد بصره بغداد و این پایینی هم فرودینه. فرودینه. اینم بهتون نشون بدم اگر که شما یکی از حالا دستتون بدون اینطوری کنین، من این آونگ آرامشش هست تا هم دقایق دیگه هم هست. یعنی با اینکه با دستم تماس داره صدا قطع نمیشه. نه حالا خوب ببین این ارتعاشش هنوز هست. البته تو ساخت این یه مقدار کوچولو هم طلا استفاده شده که میگن رمز و رموزی هم داره دیگه. بله یه رمز و رموزی هم داره قطعا داره که اینطوری. این هم که کاسه تبتیه که تبتیه. بله. موزه مردم شناسی اینجا یه کوچولی از همون تاریخ تمدنه که موزه مردم شناسی بهاباده. مثلا چلنگریه، نخریسیه و یه چراغ خوراکپزی هم ما اینجا داریم متعلق به دکتر مصدقه که دقیقا پشت سر شما گذاشته و ما اینو اسمش گذاشتیم نماد غارت. روزی که رفتن حالا اون کودتا شد و اینا از تو خونه دکتر مصدق یه نفر برداشته و یکی از بهابادی‌ها اصیل ازش خریداری کرده. هلند و بله انگلیسی احتمالا ساخت انگلستانه. آره خیلی شیکه. خب اینا از موزه بعد پشت سرتون. پشت سرمون چیه؟ آره بریم. اینجا نسخ خطیه. بله اینجا هم یه سری نسخ خطی ما داریم، حالا هم جدید هم قدیمی. مثلا یه دونه قرآن داریم که با آب طلا هم خط کشی شده، هم پایان هر سوره رو با آب طلا نوشته، به اصطلاح خط کشی کردن و نامگذاری کردن، شماره گذاری کردن. چقدر کوچیکه. کتاب اول ابتدایی به اصطلاح 1330 و کتاب سوم ابتدایی باز مال 1330 که ما اینجا داریم. و جالب اینه که هر کتابی تو خودش همه درس‌ها رو داشته. مثلا ببینیم ضرر کار بی موقع، اینجا فارسی و ادبیات بوده، بعد ببینیم بلافاصله بعدش درس حساب. خط زیبایی هم. آره بعد ببینیم من دوباره مثلا ببینیم درست کاری، بله. بعد تاریخ اشکانیان، بعد قبلش حساب یا همون ریاضیاتی که ما الان میگیم. همه درس‌ها توی کتاب بوده. بله. و اینا انواع قفلا و بله این دیگه مربوط کامل میشه برای چلنگری. این بری هر روز من شما نه بزن نه جلو نه خدا میرن جلو طرف بزن نه الان میاره نه بزنید داری برنگه بخوره دیگه توسته این دیدی در دور رفتیم روز رازی و رومی جان و از مزار زیبا ظرف قرآن توسط سید فؤاد عزیز فیلم برداری شد. در ضمن با آقای حسین طاهری گرامی داخل برانز مردانی کسی که دل آخر نستخی رومی جان توسط آریا جلوگیری کرد مصاحبه کرد. مردانی داخل برانز مردانی. بازم شهرستان بهابادیم. این دفعه اومدیم تو بخش آسفیچ به مرکزیت روستای تاریخی آسفیچ. بله خیلی تاریخی. آقای توکلی هم در خدمتشون هستیم. بسیار
خوبی دامت؟ بله الحمدلله. عباس توکلی هستم، مدیر بومگردی باباکبر آسویچ. اینجا که ملاحظه میکنید اینجا مسجد قدیمی امام علی علیه السلام، کنارش چشمه درب حمز است و این مسجد قدمت بالایی داره، بیش از 270 سال قبل ساخته شده. یکی از مساجد قدیمی شناسنامه دار هست و در الان مرمت شده شد. بله این مرمت شده است. ساختمون قبلی چیزی هم؟ نه کلا مرمت کردیم و که از تخریب و اینا جلوگیری بشه با همت اداره میراث فرهنگی شهرستان. و این هم شناسنامه مسجد هست که چون گذشت از هجری میرکوبار 1154 ساخته شد نو مسجدی در آسویچ سعی مسکین کرد و لطف کردگار. این شناسنامه مسجد در سال بیش از 270 سال قدمت داره. اینجا اقامتگاه بومگردی بابا اکبر آسویچ، فاصله 230 کیلومتری مرکز استان و 30 کیلومتری شهرستان بهاباد. اینجا در واقع تاریخی قدیمیه انگار. بله و این خونه خدمتتون عرض کنم ان شاءالله وارد میشیم و سنتی پدری بوده که توسط این جانب مرمت و بازسازی شده و خونه های قدیمی بیش از اتاقای 95 سال قدمت داره. 95 سال. بله اتاقایی که ملاحظه میکنین سمت پایین بیش از 95 سال قدمت اتاق هست. این ستون‌های قدیمی هست، فقط مرمت شدن. بله ستون‌های قدیمی مرمت شده است. که آب قناته میاد. آب قنات بله از اینجا رد میشه، مسیر چشمه مرتضی علی که خدمتتون عرض کردم یکی از جاذبه‌های روستا هست. آب از اینجا محل رد میشه و به سمت استخر برای استفاده کشاورزان عبور میکنه از اینجا. از چشمه از بله مسیر داخل بومگردی. بله. روستای آسویچ قدمتش به بیش از 3000 سال قبل میرسه. مردمان اینجا بیشتر کشاورزی، دامداری بودن و با فاصله زیادی که از مرکز استان داشتن به این خاطر بیشتر خودکفا بودن در تولید محصولات کشاورزی و دامی. و همچنین آسویچ از نظر جغرافیایی بین 3 تا استان خراسان جنوبی، کرمان و یزد واقع شده. مردمان اینجا با توجه به اون سبک فرهنگ روستایی و سنتی که دارن خودکفا هستن، در کنار کاری که اکثرا حالا به صورت کشاورزی و دامداری هستن و بقیه که بازنشسته یا تحصیل کرده هستن بیشتر خودکفا هستن، در کنار خانواده خود به پرورش دام و کشاورزی مشغول هستن و در حد توان آنچه که میتوانن از محصولات دامی و زراعی خود رو به صورت خودکفا خودشون تولید میکنن. گفتیم بین 3 تا استان قرار گرفته. بله. درسته؟ بعد زبان مردم اینجا بیشتر کدوم سمت استان میشه؟ تا سال 68 آسویچ و روستاهای دهستان آسویچ جزء استان کرمان بودن. بله. و گویش کرمانی داشتن. از سال 68 نزدیک 30 سال هست که به سمت الحاق به استان یزد شدن و یه خورده تحت تاثیر فرهنگ یزد و بالاخره لهجه یزدی قرار گرفتن. بله. اما اون فرهنگ یزد کرمانی رو هنوز در بین مردم ما مشاهده شهرهای مرزی، روستاهای مرزی به هر حال از هر دو طرف دارن دیگه انگار. 100%. کجا اومدیم مسعود جان؟ بازم بهاباد موزه علوم طبیعی خیلی قشنگه. اولین موزه سنگ و فسیل ایران. بله. شاید بعضی از چیزایی که داره، نمونه‌هایی که داره در دنیا موجود نباشه. و دومین موزه آبزیان کشور.
در خدمت آقای دکتر رضا زینعلی هستیم. بله. ایشون خدمات شایسته‌ای در خوره تقدیر خیلی بسیار بالا دارن، معلم هستن و گفتم براتون جایزه هایی هم که گرفتن صرف خرج همین موزه کردن. میبینیم موزه. بله، حالا ببینیم نمونه ها رو ببینیم، خیلی قشنگه. موزه‌ای که می‌بینید 28 ساله که ما داریم کار می‌کنیم و شما الان وارد بهترین موزه سنگ و فسیل کشور میشید. بفرمایید. من لامپ ویترین رو روشن کنم. ماشاءالله. ولی دیگه به صورت فوق تخصصی وارد این عرصه شدیم. کاملا. جناب مصطفی، این ویترین های فسیل هست و ما فسیل های از مناطق مختلف کشور جمع آوری کردیم و در واقع فسیلامون از لحاظ دیرینه شناسی بین 70 میلیون تا 420 میلیون سال قدمت دارن. جناب ما خب بینندگان ما از طیف‌های مختلف، اصلا یک تعریفی از فسیل به ما بده. فسیل چیه؟ فسیل به آثار و بقایای موجودات بسیار قدیمی که معمولاً در لایه رسوبات دیده میشن. بله. و در واقع انواع فسیل داریم. بیشتر فسیل ها از نوع سنگ شده هستند که در مناطق رسوبی دیده میشن و ما بسیاری از فسیل هایی که در موزه میبینید مربوط به استان یزد هستند. بله. ما چند نمونه رو با تاریخش میتونیم ببینیم؟ بله. حضورتون عرض شود که مد نظر هست. ببینید این آمونیت ها مربوط به 360 میلیون سال پیش هست. این چیه؟ یه حلزونه در واقع که جزء نرم تنان بسیار قدیمی بودن و تنوع بسیار بالایی داشتن. این مرجانه که مربوط به 70 میلیون سال پیشه از منطقه بهاباد هست. 70 میلیون سال پیش. یه سری از فسیلا داریم ما. قدیمی ترین فسیلامون مربوط به منطقه بهاباد برمیگرده به دیوانیان حدود 420 میلیون سال پیش. 420 بله، ما در بازه 70 تا 420 میلیون سال انواع فسیلایی از خود منطقه بهاباد. بعد همش هم تو منطقه بهاباد. تو منطقه بهاباد. یکی نه، از نقاط مختلف. یکی از فسیلای شاخصمون این آمونیت هست که از سازنده یزد هست و یه فسیل آمونیتی خیلی بزرگ و در واقع شاخص و تر و تمیز و کامل و یه فسیل که در کلاس 8 علوم 8 از آریزونای آمریکا دقیقا این فسیل ها اومده عکس انداخته و به عنوان یه فسیل سیلیسی شده معرفی کرده که ما در منطقه بهاباد خود فسیل داریم مربوط به 170 میلیون سال پیشه و بله و اینا ما اصلا یه بخش دیگه ای داریم که در کارگاه آموزشیمون استفاده میکنیم و در اختیار بچه ها قرار میدیم که از نزدیک مشاهده عینی بکنن. بله بسیار عالی. اینا چیه؟ حالا بریم بخش سنگمون. این ژیپسه، گچ آبدار هست. گچ آبدار. گچی که توی ارتوپدی ازش استفاده میکنیم. اگر این ژیپس حرارت ببینه تبدیل به پودر گچ میشه، همون گچی که بله توی ارتوپدی استفاده میشه. یعنی ما یکی از ویژگی های کانی ها اینه که متبلور هستن. خب و شکل بلور اونا متفاوت هست. ببینید مثلا این زئولیت که حالت خورشیدی داره، ظرافت بلورش به ظرافت تار مو هست. آره یعنی این تارایی که می‌بینیم بلوره. اینا بلور هست، یعنی بلور سنگ هست و ترکیبات بسیار زیادی، یعنی زئولیت ها فرمول بسیار پیچیده‌ای دارند و جالبه که اینا به خاطر ساختار مشبکی که دارن روی اینا تحقیقاتی انجام شده که در واقع پسماندهای رادیواکتیو بتونن توی اینها جا بدن. ای بابا، یعنی جذب میکنه. جذب میکنه. عالی بود.
عالی. بله. بله. در اینجا یه آراگونیت واقعا کم نظیر میتونید ببینید. آراگونیت جزء کربنات کلسیوم ها هستن، آهک ها هستن که میبینید الان اونم یه نوع آراگونیت دیگه هست، ولی موقعیتشون باعث شده که شکل بلوری متفاوتی داشته باشن. جناب دکتر این شکل به همین شکل بوده یا نه؟ ببینید در داخل در واقع معادن مختلف یه حفره هایی تشکیل میشه که در سطح داخل این حفره این بلورها شکل میگیره. پیریت سولفید آهن که این شکل توده ایش هست از داخل معدن در اومده و چگالی بسیار سنگینی داره. خب من سالها به دنبال این بودم که پیریت در واقع متبلور را داخل ایران پیدا بکنم تا اینکه در چند سال پیش از هرمزگان تونستیم که چنین بلوری پیدا بکنیم و این شکل واقعا شگفت‌آور هست. پیریتی که به شکل مکعبی در اومده. اونجا توده‌ای داشتیم، اینجا به شکل مکعبی. ببخشید خیلی من نمیفهمم، یعنی این به شکل همین مکعبی بوده؟ متبلور یعنی سیستم بلوری این خب نمک همین حالته به شکل مکعبیه، فلوریت هم به همین شکله. خب به شکل مکعبی ببینید چقدر زیبا. حالا میریم یه جای دیگه، یه داستان دیگه از پیریت. ما چون که آموزش عینی داریم و دانش آموزان میان و در واقع نمونه ها از داخل ویترین خارج میشه، در اختیارشون گذاشته میشه، یه مجموعه دار از اسپانیا با ارتباطی که با مهندس همکار ما تو بحث سنگ داشت یه مجموعه به ما هدیه کرد و وقتی دید که ما این نوع آموزشی میدیم این دفعه این پیریت به ما داد. این نسبت به اون پیریتی که از هرمزگان ما داریم بسیار جلای بیشتر و در واقع زوایا خیلی دقیق عالی و شباهت به این میده که تراش داده شده، همینو من میخوام در حالی که معیدن الله هست. یعنی این یعنی به همین شکل به همین شکل ببینید داخل سنگ هست، تو بسترش مخصوصا آوردیم و این شکل رو می‌بینید. اینطوری داخل سنگ بوده. تو اون سنگ مادر در واقع این بوده که این سولفید آهن متبلور شده. این البته مجموعه‌ای که شخصی به اسم پدرو پرادو به موزه آفرینش بهاباد هدیه از اسپانیا در واقع از اسپانیا، همه از اسپانیا هست. میریم به سالن بالا، سالن آبزیان و سالن جانورشناسی که در حال در واقع چیدمان هست. سالن آبزیان یه سالنی هست که زیبایی‌های جذاب و خیره کننده‌ای داره. بسیار زیبا، هم نظیر. بفرمایید. خواهش می‌کنم. دارم فیلم می‌گیرم. بفرمایید. خب اومدیم انگار آقا تو یه اقیانوس. توی اقیانوس. شمای بسیار بسیار کوچک اپسیلون از خلیج همیشه فارس و دریای عمان هست و ما ماهیان استخوانی، ماهیان قزروفی، دلفین و نهنگی که توی خلیج فارس هست به نمایش گذاشتیم که در عمق‌های مختلف زندگی میکنن. این کوچولوه یعنی در واقع جنین این کوسه هست و در رابطه با این فقط یه مورد چون به در واقع گنجایش برنامه شما خدمتتون عرض بکنم. این کوسه های سرچکشی زیر این در واقع سری که استطاله داره گیرنده الکتریکی دارن. فکر میکنید در حد چند ولتا قابلیت تشخیص داره برایشون؟ این چند فاصله؟ یعنی نه چند ولتا اینا میتونن که چون میدونه بدن موجودات ولتاژ تولید میکنه و اون ولتاژ را میتونن اینا بگیرن. فکر میکنید در چه اندازه اینا بتونن که 220 یعنی میگیره حدود 220 ولت، نه حد اقل ولتاژی که میتونن تشخیص بدن.
حالا من واقعا نمیدونم. اصلا یه چیزی هست که قابل باور نیست. اینا در حد 1 بیلیونیوم ولتا میتونن تشخیص بدن. یعنی تفکیک یعنی هر موجودی که در اعماق آب زنده باشه، به هر نحوی زنده باشه، معروف این رادارش میگیره. این رادارش میگیره. یعنی هیچ چیز، هیچ موجودی رادار گریز از اینا نیست. و در واقع سیطره کوسه‌های سرچکشی بر آب بسیار بالا بالاست. بله. و شگفت‌آورتر از این آقا سید این که یه چیز عجیب‌تر دوباره از این بهتون بگم، عجیب‌تر این که جنین کوسه در داخل تخم، چون بعضی از کوسه ها بچه زنده زا هستن، بعضی تخم حدود 40%شون خب تخم گذار هستن، جنین کوسه در داخل تخم تهدیدات میتونه تشخیص بده. خب و حالا ببینید اون دیگه چی کار میکنه. وقتی که تهدیدی رو تشخیص میده، خب فعالیت بدنشو میاره به سطح صفر، پس هیچ ولتاژی حتی در این ولتاژ نزدیک به صفر از بدنش ساطع نمیشه، میتونه که چیکار بکنه؟ این کوسه سرچکشی رو جنین کوسه دور بزنه. یعنی جنین خودش این کارو میکنه؟ نه جنین 40% از جنین‌های کوسه های مختلف که تخم گذار هستن به این حالت. یعنی من فکر کنم آفریدگار یه جوری هم یه همه چیزا تو چرخ زنجیره غذایی یه کاری کرده که همه جا تعادل برقرار بشه. نه میگم جنین خب به حال دستش کوتاه دیگه، مثل کودک فلان دفاع نداره، ولی این خداوند اینو گذاشته برای که بقای نسل اتفاق بیفته. بقای نسل کوسه ها اتفاق. آفرین. درود بر شما، سپاس از زحمات شما. خواهش میکنم. به امید دیدار. خدا نگهدار. سلام، بازم بهاباد. اینجا روسته حاجی آباده، یه فاصله کمی، خیلی کم، شاید مثلا کمتر از 1 کیلومتر داشته باشه تا بهاباد. این روستا 3 عنصر خیلی شیک داره. یکی برج، حمام و آب انبار. یه بافت کوچولو هم داره خیلی قشنگه. این برج منحصر به فرد واقعا، یعنی تو تمام برجه که ما مرمت کردیم محیط این از همه بیشتره، ارتفاعش بیشتره و اینکه توی 3 طبقه است، همکف، اول و دوم و نیم طبقه بالا داره و اینکه آتش ریزه داره، سوراخ‌هایی که به صورت 45 درجه تعبیه شده که اگر دوز از روبرو تیر زد به اون عزیزانی که در برج هستن نخوره. سیلو داره و جالب این که طبقه بالای بالا توالت داره و میتونیم بریم داخلش و ببینیم. داخلش یکی از آیتما و عناصری که تو این برج موجود هست، سوراخ جایی بوده که سرب میریختن پایین و بهش میگن مسقل. اگه نگاه کنین از اینجا روبروی این در، وقتی دیگه حالا مستصل میشدن دوز میومده نزدیک، دیگه مجبور بودن یه کاری بکنن که دوز وارد برج نشه و از اون سوراخی که تو اون رف میبینین، تو اون چفت میبینین، از اونجا سر میریختن. اون 2 لاغه هم که رفته توی داخل برج، اونم دماغه برجه. یعنی وقتی مردای اینجا سنگ از داخل برج پرت میکردن بیرون، درست موازی با در می اومده پایین. حالا میتونیم بریم توشو ببینیم. داخلم ببینیم. سید فقط من نمیتونم بیام بالا، خودت برو.